آمریکایی‌ها میگن ما می‌خوایم با ایران مذاکره کنیم. خب سال‌هاست میگن مذاکره بخوایم بکنیم، لکن خوشبین نیستم من، چون تجربه من نشان میده آمریکایی‌ها هم غیر قابل اعتمادن، هم غیر منطقی‌ان، صادق نیستن در برخوردشون. اعتمادی ندارم، خوشبین نیستم به مذاکره، لکن میخوان مذاکره کنن برن بکنن. با وجود این که من خوشبین نبودم به مذاکره با آمریکا، با این مذاکرات موردی مخالفت نکردم، موافقت کردم. از مذاکره کنندگان هم با همه وجود حمایت کردم. طرف مقابل یک طرف لجوج، بدعهد، بدمعامله، اهل دبه در آوردن، اهل از پشت خنجر زدن و اهل اینجور کارها و سیاهکاری هاست. ممکنه سر جزئیات بخواد کشور ما رو، بخواد ملت ما رو، مذاکره کنندگان ما رو در یک دایره محصور کنه. من البته هیچ وقت نسبت به مذاکره با آمریکا خوشبین نبودم، نه از باب یک توهم، بلکه از باب تجربه کردیم. اگر یه روزی شماها انشالله در جریان حوادث و جزئیات و یادداشت‌ها و نوشته‌های این روزها قرار بگیرید، خواهید دید که این تجربه ما از کجا حاصل شده. تجربه کردیم. اعتماد نکنید، وقتی خرش از پل گذشت برمیگرده به ریش شما میخنده. I am announcing today that the United States will withdraw from the Iran nuclear deal. بنده از روز اول بارها و بارها گفتم به آمریکا اعتماد نکنید. یکی از شرط‌ها این بود که گفتیم رئیس جمهور وقت آمریکا بنویسه و امضا کنه که تحریم‌ها برداشته شد. این جزء شرایط ما بود و این نشد و نتیجهش این است که دارید مشاهده میکنید. 2 سال و نیم گذشته است، ما به همه تعهدات عمل کردیم. این مردک میاد بیرون میگه که من قبول ندارم و خارج میشم و چنین میکنم و چنان میکنم. حالا گفته میشود که برجام را میخواهیم با این 3 کشور اروپایی ادامه بدیم. من به این 3 کشورم اعتماد ندارم. دعوا نداریم با این 3 کشور، اعتماد نداریم. اینم متکیز به یه سابقه ای. 3 کشور اروپایی در 13-14 سال قبل یک بدعهدی و بی‌صداقتی بزرگی با ما کردن سر همین قضیه هسته‌ای. اروپایی‌ها، دولت‌های اروپایی باید اثبات کنن به جمهوری اسلامی که امروز اون بی‌صداقتی و بدعهدی اون روز رو نخواهند. اگر نتوانید چنین تضمین قطعی را بگیرید که بنده هم بسیار بعید میدونم که بتوانید تضمین بگیرید، اون وقت دیگه نمیشه اینجوری حرکت کرد و اینجوری ادامه داد. اگر اروپایی ها در پاسخگویی به این مطالبات تعلل کردن، حق ما برای آغاز کردن فعالیت های تهدید شده هسته‌ای محسوس. اون وقتی که جمهوری اسلامی مصلحت دانست، وقتی که دیدیم برجام فایده ای ندارد، طبعا یکی از راهاش این است که بریم سراغ بازیافت اون فعالیت هایی که تهدید شده.